هموطنان خوب و ارجمندم سلام. کیلوی چند از شیر خوبش اعلی درجه 1؟ کیلوی 25 روپیه. این مویای خروسی چی رقم است؟ دوم به کلر بعضی ها میشورن، جلو رور بلند میکنن، سعی میکنیم به مدل های متفاوتی. ها دیگه ناجوان وقت کف سالگی شامل کنی، امروز حال 9 ساله هستی، میشه صنف 2. مثلا 2 سال پیش ما شب‌های عید مثلا سرور ما بود 50,000 40,000 1 لک والا به عید تقریبا ما فکر کنیم که امی عصر که فعلا اکثریت از گوشی استفاده میکنه، آیا این پیتری هم کارآمد داره نداره، کارایی داره یا نداره؟ به خدا دیگه بستگی بم استفاده میکنم دیگه، بعد از این استفاده میکنم. به اون سویه که دل ما میخواست به اون سویه نتونستیم به پدر و مادر خدمت کنیم، چون جوان بودیم، جاهل بودیم، قدر پدر و مادر ندونستیم. وقتی که قدر پدر و مادر ندونستیم اون موقع پدر و مادر دست رفته بود، اون موقع پشیمونی هم خود سودی نداره. میگن که زنده را تا زنده است باید به فریادش رسید، ورنه بر خاک مزارش آب پاشیدن چی شد؟ هیچ فایده نداره. این شما بهتر درک میکنید، چون معمولا جوانایی که مجرد هستن تا زمانی که به همون وضعیت قرار نگیرن درک نمیکنن. یاده که طرف من یاده که خب این چوکیایشون بسیار قشنگ و سنتی است. هر دو تا امرنگ نه؟ 3 تا دیگه تقریبا. یک ضمانت با خود داشته باشیم که لط نخوریم برادر. بریم. سلام علیکم. خسته نباشیم. روزگارتان خوش.